حکایت آن مداح که از جهت ناموس شکر ممدوح می کرد و بوی اندوه و غم اندرون او و خلاقت دلق ظاهر او می نمود که آن شکرها لاف است و دروغ. آن یکی با دلق آمد از عراق، باز پرسیدند یاران از فراق. گفت آری بود فراق لا سفر، بود بر من بس مبارک مژده‌ور. که خلیفه داده ده خلعت مرا، که قرینش باب صد مدح و ثنا. شکرها و حمدها بر می شمرد، تا که شکر از حد و اندازه ببرد. پس بگفتندش که احوال نژند بر دروغ تو گواهی می دهند. تن برهنه سر برهنه سوخته، شکر را دزدیده یا آموخته. کون شان شکر و حمد میر تو، بر سر و بر پای بی توفیر تو. گر زبانت مت آن شه می تند، هفت اندامت شکایت می کند. در سخای آن شه و سلطان جود، مر تو را کفشی و شلواری نبود. گفت من ایثار کردم آنچه داد، میر تقصیری نکرد از افتقاد. بستدم جمله عطاها از امیر، بخش کردم بر یتیم و بر فقیر. مال دادم بستدم عمر دراز، در جزا زیرا که بودم پاکباز. پس بگفتندش مبارک مال رفت، چیست اندر باطنت این دود نفت؟ صد کراهت در درون تو چو خار، کی بود اندوه نشان ابتشار؟ کی بود اندوه نشان ابتشار؟ کو نشان عشق و ایثار و رضا؟ گر درست است آنچه گفتی ما مزا. خود گرفتم مال گم شد میل کو؟ سیل اگر بگذشت جای سیل کو؟ چشم تو گربت سیاه و جانفزا، چشم تو گربت سیاه و جانفزا. گر نماند او جانفزا ازرق چرا؟ کو نشان پاکبازی ای ترش؟ بوی لاف کش همی آید خموش. صد نشان باشد درون ایثار را، صد علامت هست نیکوکار را. مال در ایثار اگر گردد تلف، در درون صد زندگی آید خلف. در درون صد زندگی آید خلف. در زمین حق زراعت کردنی، تخمهای پاک آنگه دخل نی. گر نروید خوشه از روزات هو، پس چه واسع باشد ارض الله بگو. چون که این ارض فنا بیری نیست، چون بود ارض الله آن مستوسعی است. این زمین را ریع او خود بیحد است، دانه ای را کمترین خود هفصد است. حمد گفتی کو نشان حامدون، نه برونت هست اثر نه اندرون. حمد عارف مر خدا را راست است، که گواه حمد او شد پا و دست. از شه تاریک جسمش برکشید، و از تک زندان دنیاش خرید. اطلس تقوا و نور متلف، آیت حمد است او را بر کتف. واو رهیده از جهان آریه، ساکن گلزار و عین جاریه. بر سریر سر عالی همتش، مجلس و جا و مقام و رتبتش. مقعد صدقی که صدیقان درو، جمله سرسبزند و شاد و تازه رو. حمدشان چون حمد گلشن از بهار،
صد نشانی دارد و صد گیر و دار، بر بهارش چشمه و نخل و گیاه، وان گلستان و نگارستان گواه. شاهد شاهد هزاران هر طرف، در گواهی همچو گوهر بر صدف. بوی سر بد بیاید از دمت، و سر و رو تابد ای لافی غمت. بوشناسانند حاذق در مساف، تو به جلی های هو کم کن گزاف. تو ملاف از مشکان بوی پیاز، از دم تو می کند مکشوف راز. گلشکر خوردم همی گویی و بوی، میزند از سیر که یافه مگوی. میزند از سیر که یافه مگوی. هست دل ماننده خانه کلان، خانه دل را نهان همسایگان. از شکاف روزن و دیوارها، مطلع گردند بر اسرار ما. از شکافی که ندارد هیچ وهم، صاحب خانه و ندارد هیچ سهم. از نبی برخان که دیو و قوم او، میبرند از حال انسی خفیه بو. از رهی که انس از آن آگاه نیست، زان که زین محسوس و زین اشباه نیست. در میان ناقدان زرقی متن، با محک ای قلب دون لافی مزن. مر محک را ره بود در نقد و قلب، که خدا بیش کرد امیر جسم و قلب. چون شیاطین با غلیظی ها یخیش، واقفن از سر ما و فکر و کیش. مسلکی دارند دزدیده درون، ماز دزدیهای ایشان سرنگون. دم به دم خبط و زیانی می کنند، صاحب نقب و شکاف روزنند. پس چرا جانهای روشن در جهان، بی خبر باشند از حال نهان؟ در سرایت کمتر از دیوان شدند، روحا که خیمه بر گردون زدند. دیو دوزامنه سوی گردون رود، از شهاب محرق و متعون شود. سرنگون از چرخ زیر افتد چنان، که شقی در جنگ از زخم سنان. آن زرشک روحای دلپسند، از فلکشان سرنگون می افکنند. تو اگر شلی و لنگ و کور و کر، این گمان بر روحای مه مبر. شرم دار و لاف کم زن جان مکن، که بسی جاسوس هست آن سوی تن.